و در پاکستان یک نمایشگاه داشتیم که به 5 اثر ما به نمایشگاه نواد شریف خریداری شده، در گالریش حفظ است. اما در بین جوانان ما هنر نقاشی ارزشش بسیار بالا است، چون روحاً شاد می‌سازشان با مفکوره‌های بسیار جدید و خلاقیت‌های بسیار خوب میتونن که امی شرایط کنی افغانستان یا در روی نقاشی خود انعکاس بدن به دیگران. به مو خاطر ارزشش در وطن ما زیادتر است، چرا حالت جنگ زده است بسیار. نقاشی که است یک فکر آرام کار دارن که متاسفانه در افغانستان این نقاشی ما فکر آرام ندارن. اما نقاشای خارج که هستن تمامشان همه امکانات برشان مساعد است، میتونن تحقیق کنن، میتونن کار کنن، گالری های بسیار خوب در خدمتشان است، مواد بسیار با کیفیت در خدمتشان است. دقیق گفتن نمیتونم که چقدر، اما اگر ما نظر به تجربه و نظر به خدمتی که در انستیتوت هنرهای زیبا ما داشتیم که به مدت 21 سال است در اونجا ما استاد به صفت استاد کار میکنم، تنها اگر از خود انستیتوت ما را که سال 100 نفر از زیر دست ما فارغ شده باشه، شاید در 20 سال یا 21 سال در حدود 2000 هنرمند از زیر دست ما فارغ شده در رشته‌های مختلف. همین که یک هنرمند میگه احساسات درونی خود انعکاس میده بر دیگران، چون وطن ما، مردم ما و ما خصوصا هنرمندا درد زیادی از هنر خود دیدیم، درد زیادی از جامعه خود دیدیم. به مو خاطر و درد رنجی را که ما عملا در جامعه خود میبینیم بیان کرده به گفتار نمیتونیم. ما مجبور هستیم که توسط هنر نقاشی خود انعکاس بدیم، در روی تصویر بکشیم، در روی پرده تصویر به دیگران انعکاس بدیم، به جامعه جهانی نشان بدیم که ما در این یک حالت خراب هستیم. اینجا هنر ما در این حالت است، رو به رکود است، همراه ما کمک شود.